سلام دوستان عزیزم، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. ما امروز در تاریخ 21 تیر ماه 1403 به بازار قدمگاه کرمان اومدیم. شهر کرمان در جنوب کشور ایران قرار داره و یکی از شهرهای بزرگ ایران محسوب میشه و ما الان در قسمت بازار قدمگاه اون هستیم که از میوه و تره‌بار، پوشاک و انواع خوراکی ها به صورت تازه در اختیار مردم قرار داره. اینجا ساعت 6 عصر هست و هوا کمی خنک‌تر شده. همینطور که مشاهده می‌کنید مردم همراه خانواده هاشون در حال خرید کردن هستند. در این بازار همه چیزهای مورد نیاز به صورت تازه وجود داره و به قول معروف از شیر مرغ تا جون آدمیزاد میتونید پیدا کنید. در مورد تاریخچه بازار بزرگ کرمان اگه بخوام بهتون بگم، از میدان ارگ شروع میشه و به میدان مشتاقیه ختم میشه. هر بخش از بازار کرمان در زمان یکی از فرمانروایان این شهر ساخته شده و به خاطر برخی ویژگی‌هاش در ایران منحصر به فرد و دارای شهرت جهانیه. این بازار طولانی ترین راسته بازار ایران محسوب میشه و عمدتاً بعد از سده 8 هجری قمری هم ساخته شده. همینطور این اثر در تاریخ 25 اردیبهشت 1380 به عنوان یکی از آثار ملی ایران به ثبت رسیده. خب دوستان عزیزم، من دیگه بیشتر از این صحبت نمی کنم. امیدوارم در ادامه ویدیو با ما همراه باشید و از دیدن شور و حال و خریدهای مردم لذت ببرید. همینطور دوستان عزیزم ممنون میشم برای حمایت از کانال جدید ما همین حالا ویدیو رو لایک کنید و اگه دوست داشتید کانال ما رو سابسکرایب کنید.
ساکت خواهمه اولو 20 تومن اولو 20,000 اولو 20,000 تومن اولو 20,000 تومن اولو 20,000 تومن اولو 20,000 تومن بیا استاد تومن
دربست تاکسی